سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که هر جا که هستید حالتون خوب باشه. ما امشب تو شهر کرجیم، اومدیم به محله عظیمیه که یکی از بهترین مناطق کرج هستش و میخوایم با هم دیگه تو این ویدیو بریم به مرکز خرید مهراد مال که یکی از لاکچری ترین مرکز خریدهای کرج. بریم با هم دیگه اینجا رو ببینیم و یه توضیحاتی هم بهتون راجع به این مرکز خرید بدیم.
شوانی بفرمایید. صف خدمتتون سوالی. خیلی وقته که قیمت لباس ها و حالا محصولات رو ندیدیم. بریم تو این فروشگاه که نایک و آدیداس میفروشه، بریم ببینیم که قیمت ها الان حدود چقدره. مثلا این کتونی قیمتش 7,680,000 تومنه که به دلار بخوایم تبدیل کنیم که مخاطبای خارجی هم بدونن میشه حدود $150. قیمت این تیشرت هم ببینیم و شانس ما قیمت روش نداره. قیمت این کوله ورزشی هم ببینیم، قیمتش 2,950,000 تومنه، میشه حدود $60. این کوله هم که رنگ قشنگی دارم ببینیم قیمتشو. قیمتش 2,890,000 تومنه، میشه تقریباً $58. اینجا هم که قسمت فودکورت و رستوران ها هستش که طبق معمول مثل مرکز خریدهای دیگه شلوغ‌تر اینجا هستش و میبینید که چقدر جمعیت زیادی اینجا هستن. حالا بریم توی تراسش و اونجا هم بهتون نشون بدیم و شهر کرج هم از اونجا معلومه. یه قسمتی از شهر کرج هم ببینیم با هم. این هم شهر کرج. البته این قسمت تقریبا شرقی کرج میشه. برای اونایی که نمیدونن بگم که شهر کرج یه شهر بزرگیه که
تقریبا تو 35 کیلومتری شهر تهران هستش. دوستای عزیزم، خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید. خیلی ممنونیم که مثل همیشه از ما حمایت میکنید. حتما نظرتون رو راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بدید. ممنونیم از همه حمایت ها و کامنتاتون. براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتون هم هر جای دنیا که هستید باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.